بینندگان ارجمند، به یکی از عاشقانه های شفیع کفگنی گوش میکنیم. خوابت آشفته مباد، خوشترین هذیان ها خزه سبز لطیفی است که در برکه آرامش تو میروید. خوابت آشفته مباد، آن سوی پنجره ساکت و پرخنده تو کاروانهایی از خون و جنون میگذرد، کاروانهایی از آتش و برق و بارود. سخن از صاعقه و دود چه زیبایی دارد در زبانی که لب و عطر و نسیم یا شب و سایه و خواب میتوان چاشنی زمزمه کرد. هرچه در جدول تن دیدی و تنهایی همه را پر کن تا دختر همسایه تو شعرهایت را در دفتر خیش با گل و با پر طاووس بخواباند تا شام بعد. خوابشان خرم باد، لای لای خوشت ارزانی سالن‌هایی که بهاران را نیز از گل کاغذی آذین دارد.